بچه ما قبلا در مورد جمع و تفریق اعداد تواندار صحبت کردیم. لینک ویدیو رو براتون میذارم که اگر مشکلی دارین بریم و دوباره ویدیو رو ببینیم. این قسمت میخوام در مورد ضرب اعداد تواندار صحبت کنم. توی ضرب اعداد تواندار ما 2 تا قانون داریم. قانون اول اینه اگه پایه ها مساوی باشن ما باید چه کار کنیم؟ پس 2 تا عدد تواندار داریم اینجا مثل آب توان M ضرب در آب توان N. پایه ها مساوی هن. من چه کاری باید انجام بدم؟ اینجا ما توان ها رو جمع می کنیم. یکی از پایه ها رو می نویسیم و توان ها رو با هم جمع می کنیم. خب ببینید 2 به توان 3 ضرب در 2 به توان 4. یکی از پایه ها رو می نویسم. توان ها رو با هم جمع می کنم. 3 به اضافه 4 7. 3 به توان 5 ضرب در 3 به توان 7. یکی از پایه ها رو می نویسم. توان ها رو با هم جمع می کنم. 1 پنجم به توان 2 ضرب در 2 دهم به توان 4. خب پایه ها که یکسان نیستن. بچه توان ها هم با هم برابر نیستن. پس احتمالاً باید توی پایه های قانونی وجود داشته باشه. بچه اگر دقت کنیم 1 پنجم همون 2 دهمه. ببینید 5 ضرب در 2 میشه 10. 1 هم ضرب در 2 میشه 2. پس 1 پنجم و 2 دهم با هم دیگه برابر هستن. پس در واقع پایه ها یکسانن، فقط به شکل های مختلف نوشته شده. پس من یکی از پایه ها رو می نویسم. توان ها رو با هم دیگه جمع می کنم. قسمت بعدی 75 صدم به توان 3 ضرب در 3 چهارم به توان 1. ببینید بچه دوباره 75 صدم و 3 چهارم یک عدد هستن، فقط به شکل مختلف نوشته شده. 75 صدم رو اگه به صورت کسری بنویسیم 75 رو تقسیم بر 25 کنیم میشه 3. 100 رو تقسیم بر 25 کنیم میشه 4. پس هر شکلی که دوست دارین از اینا رو انتخاب کنید، فرقی نمیکنه. 75 صدم یکی از پایه ها رو نوشتم. توان ها رو با هم جمع میکنم. آ ضرب در آب توان 2 ضرب در آب توان 3. خب 3 تا عدد تواندار با پایه یکسان در هم ضرب شده. به آ توان 1 میدم. یکی از پایه ها رو می نویسم. توان ها رو با هم جمع می کنم. 1 به اضافه 2 3. 3 به اضافه 3 6. بچه اینجا که جمعه، خب یعنی من باید 3 به توان آ به اضافه 3 به توان آ به اضافه 3 به توان آ رو بنویسم دیگه. بچه ببینید چون هر 3 تاشون دقیقاً مثل هم هستن، من میتونم بگم 3 تا 3 به توان آ دارم. 3 تا یعنی 3 ضرب در 3 به توان آ. پایه ها یکسانه. یکی از پایه ها رو می نویسم. به این 3 توان 1 میدم. توان ها رو با هم جمع می کنم. میشه 1 به اضافه آ. بعدی گفته 3 برابر عدد 27 به توان 5. 3 برابر یک عدد یعنی چی؟ یعنی 3 ضرب در 27 به توان 5. وقتی میگیم 3 برابر یعنی در واقع ما میخوایم ضرب کنیم. بچه پایه ها برابر نیستن، باید کاری کنیم برابر باشن. 3 که تغییر نمیکنه خودشه، اما 27 رو من میتونم تجزیه کنم. قبلا این رو یاد گرفتیم. 27 رو تجزیه کنیم میشه چی؟ 3 ضرب در 3 ضرب در 3. یعنی 3 به توانه. ببینید پایه ها مساوی هن. توان ها رو با هم جمع میکنم. 1 به اضافه 1 2 به اضافه 1 3. میشه 3 به توان 3. به جای 27 می نویسم 3 به توان 3. خب یه 5 هم دارم، پس میشه 3 به توان 3 به توان 5. قبلا اینو یاد گرفتیم. 3 رو ضرب در 5 میکنیم میشه 15. پس 3 ضرب در 3 به توان 15 میشه. به این 3 توان 1 میدم. پایه ها مساوی هن. توان ها رو با هم جمع میکنم. 15 به اضافه 1 میشه 16. پس اگه مثل اینجا پایه ها با هم برابر نبود، ببینید آیا میتونید از طریق تجزیه تبدیلش کنید یا نه. قانون دوم ضرب
اعداد تواندار چیه بچه‌ها؟ میگه اگه توانها مساوی باشن ما باید یکی از توانها رو بنویسیم و پایه ها رو در هم ضرب کنیم. پس چه کار میکنیم؟ یکی از توانها رو مینویسیم و این بار پایه ها رو ضرب میکنیم. خب یه مثال حل کنیم. 3 به توان 4 ضرب در 5 به توان 4. توانها مساویان، پایه ها رو در هم ضرب میکنیم. 3 5 تا 15 تا. 2 به توان 7 ضرب در 3 به توان 7. توانها مساویان، یکیشون رو مینویسیم، پایه ها رو ضرب میکنیم. حتی اگه اعدادی که ما داریم به صورت اعداد کسری باشن که به توان رسیدن، باز همین قانون براشون اجرا میشه. یعنی ما یکی از توانها رو مینویسیم و پایه ها رو در هم ضرب میکنیم. من اینجا 3 پنجم رو در 15 18 ضرب میکنم. خب باید چیکار کنیم؟ باید بیایم صورت رو در صورت و مخرج رو در مخرج ضرب کنیم. ضرب کسرها اینطوریه. اما چون اعدادمون قابلیت اینو دارن که ما سادهش کنیم، پس ساده میکنیم. و قانون ساده کردن چطور بود؟ فقط میتونیم صورت رو با مخرج خودش یا مخرج کسر کناری ساده کنیم. 3 و 18 ساده میشن. 3 تقسیم بر 3 1. 18 تقسیم بر 3 6. 5 تقسیم بر 5 1. 15 تقسیم بر 5 3. پس میشه 3 ششم. ببینید وقتی که ساده کردیم حالا صورت ها در هم ضرب میشن، مخرج ها در هم. میشه 3 ششم. بچه 3 ششم دوباره ساده میشه. میشه چی؟ میشه 1 دوم. پس میشه 1 دوم به توان 2 یا همون 3 ششم به توان 2 که 3 ششم رو ساده کردیم شده 1 دوم. بعدی 1 سوم به توان 3 ضرب در 6 پنجم به توان 3. توانها یکسان هستن. یکی از توانها رو مینویسیم و 2 تا کسرمون رو در هم ضرب میکنیم. آیا ساده میشن؟ بله. 3 و 6 یعنی یک تو صورت یکی توی مخرج رو میتونیم با هم ساده کنیم. 3 میشه 1. 6 هم تقسیم بر 3 کنیم میشه 2. 1 ضرب در 2 2. 1 ضرب در 5 5. صورت ها در هم ضرب شدن، مخرج ها در هم. میشه 2 پنجم به توان 3. مثال بعدی گفته که 100 برابر عدد آ رو حساب کنید. 100 برابر یک عدد یعنی چی؟ یعنی ما بیایم این دوتا رو در هم ضرب کنیم. یعنی من 100 رو ضرب در عدد آ کنم. عدد آ چیه؟ 5 به توان 3 ضرب در 2 به توان 7. خب اولین کاری که باید بکنم اینه که این عدد 100 رو تجزیه کنم. چرا؟ چون تواندار نیست و یک عدد عادی نوشته شده، یه عدد معمولیه. خب من 100 رو بیام تجزیه کنم با کمک نمودار درختی. 100 میشه چی؟ میشه 10 10 تا. 10 میشه چی؟ 2 5 تا. این هم میشه 2 5 تا. پس میشه 2 ضرب در 2 ضرب در 5 ضرب در 5. یعنی 2 به توان 2 ضرب در 5 به توان 2. خب پس من به جای 100 می نویسم 2 به توان 2 ضرب در 5 به توان 2. عدد آ رو هم می نویسم 5 به توان 3 و 2 به توان 7. بچه ببینید 2 به توان 2 و 2 به توان 7 پایه ها یکسانن. یکی از پایه ها رو می نویسم، توان ها رو جمع می کنم. 2 به اضافه 7 9 ضرب در 5 به توان 2 و 5 به توان 3. پایه ها مساویان. یکی از پایه ها رو می نویسم، توان ها رو با هم جمع می کنم. بیشتر از اینم نمیتونم اینو تغییرش بدم. سوال بعدی از ما خواسته x رو طوری پیدا کنیم که این تساوی برقرار باشه. یعنی 8 به توان 2x منهای 2 با 4 به توان 2x منهای 5 برابر باشه. اولین کاری که میکنم اینه اینا رو به صورتی مینویسم که پایه هاشون با هم برابر باشه. یعنی این 8 و 4 رو با یک پایه مینویسم. بچه 8 رو اگر من تجزیه کنم میشه 2 به توان 3. 4 هم میشه 2 به توان 2. قبلا یاد گرفتیم که چطور تجزیه کنیم. پس من به جای 8 مینویسم 2 به توان 3 و حالا توان خودش هم می نویسم دیگه 2x منهای 2. به جای 4 می نویسم 2 به توان 2 2x منهای 5.
اگر دو تا توان داشته باشیم توان‌ها باید در هم ضرب بشن. پس این 3 رو در 2x منهای 2 ضرب میکنم، میشه 2. 3 دوتا 6x، 3 ضرب در منفی 2 هم که میشه منفی 6 مساویه با 2. این 2 رو تو 2x ضرب میکنم، 2 دوتا 4x. 2 ضرب در منفی 5 هم میشه چی؟ میشه منفی 10. حالا پایه ها با هم مساوی هن. پس باید توان ها هم مساوی باشن. 6x منهای 6 با 4x منهای 10 باید برابر باشه. یه معادله است حل میکنیم. روش حل معادله رو قبلا یاد گرفتیم. 6x یه سمت، 4x هم میاد پیشش، چون علامتش مثبته وقتی میاد این سمت علامتش تغییر میکنه، میشه منفی 4x. منفی 10 این سمت، منفی 6 میاد کنارش، میشه مثبت 6. 6x منهای 4x میشه چی؟ 2x. منهای 10 به اضافه 6 میشه منهای 4. 10 تا 6 داشت بره 4 تا، علامت عدد بزرگه. طرفین رو تقسیم بر 2 میکنم، این میشه x. تقسیم بر 2 کنم میشه منفی 2. پس مقدار x اگر منفی 2 باشه این دو تا مقدار با هم دیگه برابر میشن.